سلام، به کانال یوتیوب من خوش اومدید. قراره که این همه وسیله رو داخل این چمدون جا بدم. خودم نمیدونم چطوری، ولی حالا سعیمو میکنم. چمدون ببندیم که بریم به سمت مسکو. اینکه چی شد میخوایم بریم مسکو رو جلوتر براتون توضیح میدم. و اینکه این یکی دو هفته یکم خرید کردم، حالا بهتون نشون میدم اینا چیان. اینام شکلاتای ولنتاینه. یه ذرهشو میخوام ببرم با خودم. اونجا هم چون سرده لباس زمستونی رو دارم میبرم. بچه ها به نظرم بهترین طرفن بر وقتی که لباساتون زیاده اینه. من همه رو اینجوری صاف گذاشتم با هم که بعدن این کش میاد روش راحت جا میشه. یه طرف رو برای اینا گذاشتم. من بیشتر لباسا رو جا دادم، تمام کاپشن ها اینا رو اوکی کردم. حالا بعد شاید چیزی دوباره اینجا اضافه کنم. الان میخوام برم این قسمت کوتینا رو بذارم. بقیه لباسا با موفقیت جا شد. کوتینا رو هم گذاشتم اینجا که روش بقیه وسیله ها میاد. یه دونه کتونی هم که موقع رفتم میپوشم. الان میریم سر خریدا. میخوام براتون آنباکس کنم خریدامو. یه دونه از این چیزا خریدم که ببرمش با خودم داخل هواپیما. چیزای دم دستی رو بذارم داخلش، چون چمدون که میره قسمت بالا. یه دونه هم از این کیفا خریدم که به کاپشنام میخورد، واسه همین خریدمش. یه بند بلندم داره. خب این دوتا رو بعدی یه دونه هودی گرفتم. اینو موقع رفتم میخوام بپوشم. یه هودی گرفتم. این شلوار کارگاه من داشتم اینا همینو، منتها دیگه خراب شده بود، یعنی رنگش رفته بود. رفتم عین همونو خریدم به خاطر اینکه خیلی دوستش داشتم که با این بپوشم موقع رفتن. به خاطر چیزی که داریم میریم مسکو که جلوتر براتون تعریف میکنم چرا داریم میریم، اینو برای اون شب گرفتم. یه دونه بلند که میخوام با این بپوشمش. این پیراهن خوشگل اینجوری خیلی خوشگل میشه. نظر تو چی عزیزم؟ عالیه. اینو تازه گرفتم، برای همونجا گرفتم اصلا. خیلی باحاله. از این جینگلی مینگلا هم خریدم. نمیدونم اصلا استفادهشو میکنم یا نه، ولی خب باحال بودن دیگه. آینه که 100% استفاده میکنم خریدم. این جینگلی مینگلی هم به رنگ لباسام میخورد، باحال بود دیگه. اینا همین سنجاقان. حالا یه دست دیگه لباس اینا مونده، ولی چون فردا صبح من بیرون کار دارم باید اونو بپوشم. اونو بعد از اینکه از بیرون اومدیم میذارم دیگه. بعد تموم میشه. فردا ما ساعت 9 شب میخوایم بریم. اینو ببندم. تو باید بیا کمکم. ما اینو بالاخره بستیم. خیلی سخت بود ولی بسته شد. سلامی دوباره، ما از آرش آمدیم. داریم میریم خونه. چمدونینا رو برداریم که حرکت کنیم. الان ساعت 8:46 است. شنبه است. ما ساعت 6:15 یک شنبه پرواز داریم. برای همین حرکت میکنیم به سمت تهران که برسیم دیگه زودتر تو فرودگاه بشیم. حالا میخواستم براتون تعریف کنم، گفتم تا برسیم خونه براتون تعریف کنم که چرا داریم میریم مسکو. پیشرو 22 توی مسکو کنسرت داره. یکم تولد سیناست. بعد خب از اونجایی که رپر مورد علاقه‌ش هم هست، منم دوست دارم پیشرو رو، تصمیم گرفتم که برای تولدش چیکار کنم؟ سورپرایزش کنم. بهترین سورپرایز عمرم. حالا فیلم سورپرایز رو برای یوتیوب نگرفته بودم، ولی خب میذارم که ببینید. بعد از این صحبت ها میذارم ببینید دیگه. برای یوتیوب چون تنها دنبال کارا بودم و اینا، وقت نداشتم بخوام ویدیو بگیرم، ولاگ بگیرم و اینا. ولی اون ریل استوری که گرفته بودیم رو میذارم ببینید.
چیه؟ چی هست؟ چی هست؟ این نمیدونم فکر کنم از این چالش هست با این سان دیدم تشریجی میفته چوار قرار بوده این چوار گفتیم نری چیه؟ اینی که زیادی سمتایی پیش مرسی کشته مرسی کشته واقعا بلیت کنسرت رضا پیشرو رضا میبینم عشقش این کار شب و روز بیخواب داره چالش کنه تو قبرستونه خلاصه اینطوری سورپرایزش کردم قراره بریم 5 روز میریم مسکو هم شب تولدش اونجاییم هم کنسرت پیشرو هستیم روز بعدش هم هستیم فردا هم که اونجاییم خلاصه که قراره ولاگ بگیرم امیدوارم که از این ولاگ لذت ببرید من خودم که لذت میبرم من که خودم لذت دیگه لایک و کامنت و سابسکرایب هم که فراموش نشه 49 دقیقه است ما برسیم خونه تون وسیله‌های بقیه رو یعنی ریزه میزایی که مون در جمع بکنیم حرکت بکنیم به سمت تهران حالا شما رو در جریان میذارم جلوتر سخنی نداری میریم که خوش بگذاریم جای شما هم خالی جای شما هم خالی انشالله همه برن خدایی همه مخصوصا اونایی که پیش رو دوستان کنسرت خیلی طولانی شد بریم در ادامه ببینیم چه خبره ما رفتنی شدیم ساعتم 10 و 5 دقیقه است نشد ما حرکت کنیم نشد نمو بشیم نه چمدون من خیلی سنگینه بیاز آماده رفتن چمدون هم گذاشتیم این پشت چرا صندوق نداشتیم به نظر تو؟ حتی اینکه صندوق من اینقدر که تمیزه اینا کثیف میکنن صندوق من صندوق کثیفه چمدون کثیف میشد دیگه گذاشتیم پشت هم داریم میریم بریم که با مامان سینا و یاسین هم خداحافظی کنیم بریم به سمت تهران یاسین داداش میام به من تهران دارم قزوین رو رد کردیم انقدر خوابمون میاد الان اومدیم اینجا این مجتمع آفتابه یه ذره وایسادیم یه چای ریختیم بخوریم سینا هم خیلی خوابش میاد ولی نمیتونیم هم زیاد بمونیم به خاطر اینکه اون بر بعد دیر برسیم فرودگاه از پرواز جا میمونیم خوابم میاد اصلا نمیدونم چه برای خواستم این تیکرم بذارم داخل ولاگ سینام بلند شد یه چایی بخوره البته نخوابیده همینجوری یه ذره چششو بست آقا خیلی سرده من میخوام داخل برم دشویی سردمه سینام حالا اگه بیاد نمیدونم از کجا داره میاد بلاک چی کار که نمی کنه حالا هر جا میخواد داره باید بره گوشی بده ما انقدر که خوابمون میاد سینا تربند اتوبوسی رو زده میگه اینجوری بکنیم خوابمون همینجوریش هم دیر میرسیم به فرودگاه فرق این که اتوبوس صندلیش فنر داره این من ولی خودم بالا پایین میکنم خوابم نه خیلی دیر حرکت کردیم من اون موقع که بهش میگفتم دیر میشه منو مسخره میکرد که تو فلانی تو بیزار خسته نباشی آقای راننده
10,000 تومان. فکرم نکنم بتونم تو هواپیما بخوابم. اینجا خودم نیستم. اینجا قرده من بریم. گشنم بود اینا رو بردم از کیفیان که بخورم. خیلی گشنمه. سینام داره اینا میخوری. Our flight to Sheremetyevo Airport is estimated at 4 hours. اگه درست بگم شرمیتووا است. نمیدونم. حالا بریم ببینیم چه خبره. رفتیم الان پاسپورتمون هم چک کرده. فکر کنم اینجا باید چمدونمون رو تحویل بگیریم. شرمیتووا رو هم بهتون نشون بدم. اینجا برای خرید است. قسمت بکنم باید چمدون ها بیاد. من برم اول ببینم چمدونمون از کدوم باید پیدا کردیم. از دور رنگ چمدونمو دیدم فهمیدم این مال منه. الان اینجا اومد تحویلش بگیر. این چمدون منه. خب این از چمدون سینا هم باید بیاد. اونا برسا هم داره میاد. بذار من بلندش میکنم تو برای خودتو بردار. الان اونجا یه دونه اکسچنج هست. دارم میرم اونجا. ببینیم که 8000 روبل. $100 شد 8000 روبل. ولی باید میشد 9100 تا. همیشه داخل فرودگاه گرونه دیگه. ولی نیازمون میشه داخل. باشه. به ساعت من گیر دادن فکر کردن طلاه. آره حالا باید بگردیم دنبالش. چیکار کردیم الان؟ همه سیم کارت گرفتیم. اینترنتش هم که لیمیت نداره. یعنی هر چقدر بخوایم میتونیم استفاده پول ما میشه 600-700 تومان تقریبا. آره یه دونه گرفتیم فعلا. کارمون راه بیفته. تماس داخلی میشه گرفت، خارجی نمیشه گرفت دیگه. الان نمیدونیم چه ترانسفر هتل نیومده. ما باشه. آره. اگه نشه با تاکسی میگیم 4000 روبل میگیرم تا اونجا ببرم. یعنی 2400 یا شاید آره بیشتر. خلاصه تا اینجای کار قضیه اینه. فعلا منتظریم.
100 روبل دادیم یه دونه یک روبلی بهمون تحویل داد. بچه‌ها ترانسفر ما بالاخره اومد دنبالمون. ما الان داریم میریم بیرون هوا بشیم. اول فرض چقدر سرده تو داخل گرم بود. تاکسی نه تنگی بریم سوار بشیم. کدوم ماشینه؟ اینو زنم داخل نقا رو میبریم تو. استراحت بکنیم برای که ساعت 12 و 18 دقیقه است. یکی دو ساعت استراحت کنیم. یکی ساعت کنیم تا باید بریم واسه هر کی واسه خودش داره صحبت خودش بریم یکم استراحت کنیم که باید برزو بریم بزنیم بیرون. ولی فعلا بیرونش رو ببینید. یه سرمای عجیب غریبیه، یعنی خیلی سرده. انگشتام داره یخ میزنه. ما کار چکینمون رو انجام دادیم. الان داریم این اتاقمون رو تحویل گرفتیم. طبقه 15 این اتاق 1506. 1503-4 فکر کنم این روبرویه برای ما. خب بریم روم تور. اتاقمون هم که 1506. چمدونا هم که آوردیم این داخل گذاشتیم. اینجا یه تابلو اینطوری داره. این قسمت سرویسه. بذارم بهت خوب نشون بدم. آینش خوب تمیز اتاقش. نه من خوشم اومد. من الان به شما هم نشون میدم که ببینید. فقط بدیش اینه وان نداره. انگار تو عکس ها داشت، نمیدونم والا. این قسمت کمد داره و سیف باکس گذاشتن. اتو میز اتو هم داره. بعد از اینجا چای و اینجور چیزا. اینجا هم که یه آینه داره. این چی بگم؟ یخچال. آره کدوم وری باز میشه؟ اینم داخل یخچالش. اینجا یه تابلوی دیگه داره. از این کمودا گذاشتم. من نمیدونم خالیه دیگه، احتمالاً همشون دارن. یه وسیله هاتون رو میتونید توش بذارید. یه دونه از این میزای کار داره که من میخوام اینجا بشینم آرایش کنم. تو کمودش ببینم چی خودکار و چیزا. قشنگ
ریز بریز دارم بهتون نشون میدم ها، با اینکه خیلی خستم، ولی گفتم بعد اتاق به هم ریخته میشه. اینا چیه؟ بادوم و اینجور چیزاست. خب این قسمت بیام عقب‌تر. این قسمت هم که اینطوری بود، ریز بریز بهتون نشون دادم. ویوش هم ببینیم. به به چه ویوی داره. وای من خیلی خوشم اومد. خب بریم قسمت بعدی. اینجا دوباره تابلو داره. قسمت های مختلف روسی هست دیگه، تابلوهاشو گذاشتم. بعد یه دونه اینطوری راه رو میخوره خیلی کوچیک، میریم سمت تخت. برام حوله گذاشتن. بقیدم ببینید چی تو کنش خالیه. شد میتونید وسیلهاتون رو بذارید. کلا هتل های مسکو اونجوری، حالا فکر کنیم مثلا 5 ستاره شد، ولی خب ترتمیز خوبه. ویو این ورم ببینیم. یه پنجره دیگه هم، یه دونه مبلم که اینطوری تکیه اینجا، اونجا هم تلویزیونه. یه پنجره دیگه هم رو به روه. ویو اینو ببین، خیلی قشنگه. من اصلا نخوابیدم. دیدی مثلا خیلی خسته میشی، خوابت نمیبره. من تو اون مرحله‌ام دیگه، برای همین تصمیم گرفتم که آماده بشم بریم بیرون، از امروز استفاده کنیم، شب بیام با خیال راحت بخوابم. ولی سینا خوابید، سینا جای من خوابید. خیلی هم سرده اینجا دیگه. الان آرایش کردم، الان باید روز بزنم. 1-2 ساعتی من خوابیدم. حالا من دیگه وایسادم که بیایم خونه. یعنی خونه برگردیم هتل. خواهیم زا بریم بگردیم. ساعت 4:45 است. بریم ببینیم که روسیه چه خبره. خیلی حالا داخل اتاق که گرفتم، پایینم حالا بعد میگیرم بهتون نشون میدم. بکنم اونو میاد با از اون بای. یه دونه مترو پیدا کردیم. ایستگاه کنسولانه اسکایا. بریم ببینیم. هیچ کس هم انگلیسی بلد نیست. یعنی اینه که میتونه ما کمک کنیم چطوری میتونیم بچه ها الان با 1000 تا مشکل بدقیق لالا نه که انگلیسی حالشون نمیشه. حالا ما هم که روسی نمیتونستیم مثلا بفهمونیم بهشون، با زبان اشاره سینا داشت بهش میفهمون که چطوری میتونیم بریم میدان سرخ و اینا. اصلا انقدر خنده دار بود. حالا فعلا فهمیدیم که الان باید بریم ایستگاه آخوندنریا. آره اینو فهمیدیم. بالاخره آخوندنریا که میخوره به میدان سرخ رو پیدا کردیم. حالا بریم خود میدان سرخ. آره ببینیم خود میدان سرخ رو میتونیم پیدا کنیم. آخوندنریا بعد همه قسمت ها یه دونه از این بردا داره. اینجا مثلا الان زده که کراسنای پلاشی که میخوایم بریم میدان سرخ، خب بعد زده نزدیک خروجی 7. ما الان خروجی 5 تا 7 رو پیدا کردیم. از اینجا میریم بیرون که برسیم به کراسنای پلاشی. اینم اسم ایستگاه. داخل متروی پایین هم مثلا مغازه های چیز دارن، سوغاتی فروشی و اینا، سوغاتی های روسی.
ایستاده کراسنای پلوشت از این بره ورودی 7. اونم روسی بود، انگلیسی هم نوشته بود. مگه بریم که برسیم به میدان سرخ. میدان سرخ خیلی خوشگله. اینجا ورودی میدان سرخه. من تو ولاگا دیده بودم. اینجا ورودیشه. خیلی خوشگله نه؟ واقعا زیباست. اینجا نقطه صفر مسکو، یعنی مثلا میگن که از اینجا شروع میشه این نقطه صفر. بعد مثلا یه چیزی دارن این وسط وای میستن، خب یه دونه سکه رو میگن اینجا برعکس میندازن که میگن اگه بیفته روی یکی از اینا، این 4 تا، یعنی اون آرزوت برآورده میشه. اینجوری به پشت میندازن. زبان بلد نیست با ادای اسلامی. پشت سرم بندازم. آره. کجا افتاد؟ کو؟ خب دیگه ما به آرزومون رسیدیم. خوش به حاله بالاخره. خیلی ولی واقعا سرده. بعد اینجا من الان فکر کردم اینا چرا خوبن، مثلا میگن لباسای باحال پوشیدن، نشون میدم بهتون. اومد دست منو گرفتش که عکس بگیریم و اینا. گفت از کجایی؟ گفتم ایران. بعد گفت عکس بگیریم. بعدن گفت دستمو بگیر، دستشو گرفتم. بعدن گفتش که ما پول میگیریم عکس بگیریم. گفتم چقدر؟ فکر کنم گفت 500 روبل یا 5000 روبل، دقیق نمیدونم، نفهمیدم چند گفت. گفتم که نه تانکیو نمیخوام مرسی. حالا اینجا رو بهتون نشون میدم. یه چیزی رفت تو چشمم. اینا بودن ها، اینجور لباس پوشیدن، اینجا میچرخن. آره این آبیه گفتش. میگه که الان دوباره اومدن میگن عکس بگیریم که پول بگیرن. یا برو با من میخوام عکس بگیرم با تو پول بگیرم. خیابونش خیلی قشنگه.
آقا سینا اینجا. آقا میشه باهاتون عکس بگیرم؟ شما عکاس خیابونی هستی؟ نه چقدر پول میگیری باید عکس بگیرم؟ من $5000 چون امشب تولدمه. آره دیگه. مغازه هاش هم خوشگله همه. میگم مغازه هاش همه خوشگله. داخلشو نمیشه فیلم برداری کرد. این هم که کلیسای معروف اینجا دیگه. حالا ما یه روزش هم میخوایم بیایم. الان اومدیم یه سر بزنیم، یه سر ببینیم اینجاها رو، بعد تو روزش بیایم عکاسی کنیم. سرما یه ساعت پشتم گرفته. الان ولی داخل مرکز خرید بوم نشستی. من الان حال ندارم این قسمت رو ویدیو بگیرم. یه روز دیگه که اومدم حوصله هیچ کاری نداریم. من واقعا نشستم. بعد یه روز دیگه میام که داخل اینجا ولاگ بگیرم بهتون نشون بدم. ولی واقعا زیباست. خیلی خوشگله. من چه میدان بود. حالا ما این ور میدون اومدیم، اون ور میدون سرخو باید بریم ببینیم اونجا رو. اونا رو میریم اونجا رو میریم ببینیم. داخل مرکز خریدم خیلی قشنگه. من خودم اینجا تیکه دیدم. بعد یه بستنی فروشی معروف اونجا هست، من دیده بودم تو اینستا. بعد باید برم اونجا رو ولاگ میگیرم. از این بامیه های معروف اینجا رو داره، باید اونو برم بخرم. ولی امروز هم خستم بیخوابی دارم. عشقم میگم که جدا از فیلم خودمون بریم الان بخوریم. میخوام برای ولاگو میگم. بعد ولاگ میگیرم بهتون نشون میدم. غذا بخوریم. بعد مشکل اینه که برنج نان نبود. من الان اینا پاستا گیاهی سفارش دادم چون من گیاهخوارم. غذا پیدا کردن برای من خیلی سخت‌تره. بعد اینکه انگلیسی هم دست با شکسته میفهمن. بعد من تا میخوام با این حرف بزنم خودم هم انگلیسی یادم میره. عجیبه دیگه، اصلا میشه برنج نخورن چجوری؟ هست حالا ما پیدا میکنیم. و الان سینا هم که مرغ سفارش داد، منم که پاستا گیاهی. حالا کم فضا اینجا رو بهتون نشون میدم. اینجا بود اومدیم غذا خوردیم. ما پایینش نشستیم. تشریف میبری؟
اسم هتلتون چی بود؟ یکی از متروهاست. چقدر قشنگه. مترو بود که دیگه در اومدیم. مستقیم رو بروی هتلمونه. اینجا هتله. بعد امروز دیگه کلا تموم شد و هر سختی که بود خودمون پیدا کردیم همه چیو. خیلی حال داد به نظرم. یه چالش خیلی باحالی بود که خودمون دنبال همه چی رفتیم، پرسیدیم، بعد اصلا نمیفهمیدن، عکس بهشون نشون میدادیم، با ادا اشاره به ما میگفتن، میرفتیم. خیلی باحال بود. دیگه الان میخوایم بریم هتل استراحت کنیم که بخوابیم، فردا پر انرژی باشیم بریم یه جای دیگه. امیدوارم که از این قسمت ولاگ لذت برده باشید. حمایت کنید دیگه. قسمت‌های بعدی رو زود براتون میذارم. بریم یه چرخی هم داخل هتل بزنیم با هم. این در ورودیشه. از اینجا ورود میکنیم. اینجا قسمت پذیرشه. بعد از اینجا میریم داخل. من خیلی از لابی هتل خوشم اومد. فقط سقفشو ببینید. خیلی خفنه. قسمتش اینطوریه. حالا نمیدونم بالا میره به کجا میخوره. این قسمت آسانسوراست که میریم سوار آسانسور میشیم. دوباره اینجا. اون قسمت هم قسمت باره. میتونی بری مشروب و این چیزا بخوری. اتاق مهمونا، رستوران و اینجور چیزا که برای صبحونه هم باید همین قسمت ها بیاد. قسمت بالا استخر و باشگاه اینا هم داره. حالا من نمیدونم کدوم قسمته. پیدا میکنم بهتون نشون میدم. قسمت هم آرایشگاهه. حالا نرفتم داخل، بعد میرم احتمال زیاد. ورودی که میایم این قسمت هم سوغاتی و اینجور چیزا میفروشه. یا آقای وایساده. البته دیگه الان میخواد بره، چراغا رو خاموش کرده.